سلام، عرض ادب. امیدوارم حالتون خوب باشه. شما دارید رود رو تماشا میکنید. ازتون خیلی خیلی ممنونم. این قسمت 22 روده. در واقع میشه قسمت دوم سری یا سریالی به نام پدران غایب، پسران گم شده. تو این سفر یک کتاب همراه ماست، یک کتاب راهنمای ماست. البته همه مطالبی که میگیم از این کتاب نیست، برداشت شخصی خود من و منابع دیگم بهمون کمک میکنه، ولی استخوان‌بندی اصلی بحث رو با کمک کتابی میسازیم به نام پدران غایب، نوشته آقای گای کارنو، ترجمه آقای فرشید قهرمانی که بنیاد فرهنگ زندگی هم این کتاب رو به فارسی منتشر کرده. این قسمت دوم این بحثه. اگر قسمت اول رو ندیدید حتما از اونجا شروع کنید، از اونجا به این موضوع بپیوندید و امیدوارم که کمک کنه. تو این قسمت میخوایم در مورد پسران گم شده حرف بزنیم. در واقع میخوایم در مورد 10 مدل گمشدگی حرف بزنیم، در مورد اینکه پسران وقتی پدری دارن که از نظر فیزیکی، روانی یا روحی غایبه، به 10 شکل ممکنه که گم بشن. کتاب این فصل رو اینجوری تعریف کرده که برای هر شخصیت یه اسم انتخاب کرده، یه اسم نمادی، مثلا آقای دیوید، آقای مثلا اسمای مختلف. من برای اینکه در واقع بتونم توضیح بدم به ذهنم رسید که از حروف خود عبارت پسران گم شده استفاده کنیم. اگه بشماریمش 10 تا حرف داره، پ، سین، ر، و حالا بعضی از دوستان دارن میشمارن ولی من شمردم، خیالتون راحت. و ما هر حرف رو به یه شخصیت اختصاص میدیم و سعی میکنیم اینجوری توضیح بدیم. یه نکته دیگه هم که قبل اینکه شروع کنیم بگم اینه که انسان کلا پیچیده تر از اینه که با یکی از این تیپ‌های شخصیتی بتونه در واقع کل وجوهش رو پوشش بده یا مثلا توضیح بدیم. میخوام بگم یعنی اکثر ما، یعنی همه ما یک کلاژی از این شخصیت ها هستیم. یعنی 2 تا 3 تا 4 تا شاید حتی همش اون نقاب ما و در واقع اون کیستی ما رو داره میسازه. پس دنبال این نباشیم که توی شخصیت همه خودمون رو خلاصه کنیم. شاید هر شخصیت داره یه بخشی یا یه وجهی از ما رو توضیح میده. و یه سرنخ دیگه هم بدم و شروع کنیم اینه که تو هر کدوم از این پسران گم شده، در مورد آقای پ، آقای سین و بقیه، یه دونه ترس بنیادین وجود داره. یعنی یه ترس اساسی و بنیادیه که اساساً مشکل پسر رو ایجاد کرده و این هم سرنخ مهمی. حالا تو آخر بحث دوباره به این ترسا برمیگردیم، ولی این عینک و این نگاه رو هم به بحث داشته باشید. یه ذره شاید این قسمت طولانی بشه ولی قسمت بسیار مهمیه، چون مسئله رو به وضوح تو این قسمت میتونیم ببینیم. پس خواهشم اینه که حوصله کنید تا آخر در واقع با ما همراه باشید و من بیشتر سعی میکنم از روی دفترم پیش برم، چون جزئیاتش زیاده که بحثی یا تیکه‌ای یا نکته‌ای جا نمونه. دیگه بیشتر از این توضیح ندم و بریم سراغ بحثمون. اولین در واقع پسر گم شده آقای پی قهرمانه. آقای پی قهرمان در غیبت پدرش تصمیم گرفته که قهرمان خونشون بشه. غیبت پدرم توضیح دادیم. پدری که نیست یعنی از نظر فیزیکی حضور نداره، پدری که هست اما نیست یعنی از نظر عاطفی غایبه، یا پدری که هست اما ای کاش نبود یعنی حضورش حضور مخربیه، یک مادر، یک خونه و یک فضای افسرده و بیمار میسازه. یه مثال خوب در مورد آقای پی قهرمان، یه مصداق خوب متیو پریه که توی اپیزود چندلر بینگ راجبش مفصل صحبت کردیم. ببینید اونجا هم پدرش غایبه دیگه، یعنی هم از نظر عاطفی غایبه، هم از نظر فیزیکی خونه رو ترک میکنه و واکنش مادر به غیبت پدر اینه که از افسردگی رنج میبره و متیو تلاش میکنه، همه زورش رو داره به کار میبره که مادرش رو از افسردگی نجات بده. در واقع کم کم بیشتر و بیشتر به قهرمان ها شبیه میشه، به نجات دهنده ها شبیه میشه و این نقش نجات دهنده انگار تو این پسر بچه تا ابد باقی میمونه، تا جایی که دیگه از پا درش بیاره.
حتی حالا برای من سخته که مثلا چون از دنیا رفت صفحه اینستاگرامش هم ببینم، ولی قبل ضبط یه سری که به صفحه زدم دیدم که تقریبا همه پست‌های آخر یه ارجاعی به بتمن داره، به اون شخصیت ابرقهرمانی که نجات میده و خودش هم متمن که یه جورایی ترکیبی از بتمن و اسمش متیو در واقع خطاب میکرده. ببینید توضیحش بدم، میخوام بگم که بچه هایی که شبیه آقای پ در نقش قهرمان گیر میافتن تو کودکی خونه نابسامان داشتن، به اطرافشون نگاه کردند و تصمیم میگرفتند. مثلا اگر مسئله درد یا رنج اون خونه فقر بوده، اونا وقتی خیلی خیلی کوچیک بودن تصمیم گرفتن که یه روز اونقدر پول در بیارن که دیگه مثلا مادرشون هیچ مشکل مالی نداشته باشه. اگر مشکل این بوده که مثلا خانواده‌ای بودن که مثلا بی اهمیت بودن یا مثلا دچار ضعف بودن، خانواده ضعیفی بودن، اون پسر بچه تصمیم میگیره یه روزی اونقدر قوی میشم، مهم میشم، مشهور میشم، موفق میشم، قهرمان میشم که این در واقع رنج رو بتونم چاره کنم. در واقع پسر بچه به مادرش معمولا تو این سناریو نگاه میکنه و تصمیم میگیره آرزوهای مادرش رو برآورده کنه و همه عمرم بدون اینکه بدونه ناخودآگاه این تصمیم رو زندگی میکنه. یه نکته مهم اینجا اینه که برای اینکه قهرمان بتونه این تصمیم رو عملی کنه باید قربانی بزرگی هم انجام بده و اون قربانی اینه که اون نیازهاش رو میکشه. یعنی به عنوان یک کودک خیلی سریع رو میفهمه که نیازهای طبیعیش که باید بهش توجه کنه مانع در واقع رسیدن به اون جایگاه بلنده، مانع قهرمان شدنه. قهرمان ها که نیازهای آدم های معمولی رو ندارن، قرار طبق داستان ها چیزی فراتر از آدم های معمولی باشن. پس قهرمان به عنوان یک کودک نیازهاش رو تو همون کودکی میکشه، درونش از بین میبره، از نیازهاش میترسه چون فکر میکنه نیازهاش ضعیفش میکنن یا نیازهاش او رو شبیه آدم های معمولی میکنن. در واقع نکته مهم اینجا اینه که بدونیم قهرمان انتخاب نکرده که قهرمان باشه، یعنی در سنی این تصمیم رو گرفته و در شرایطی این تصمیم رو گرفته که اساساً حق انتخابی نداشته، چون هیچ کودک خردسالی حق انتخاب نداره. این وضعیت لعنتی خونه‌شون بوده که قهرمان رو هل داده به سمت این تصمیم. قهرمان وقتی قرارداد قهرمانی رو امضا کرده که اصلا سواد خوندن و نوشتن نداشته، نمیدونسته کیه، نمیدونسته میخواد با زندگیش چی کار کنه، نمیدونسته استعداداش چیه یا گزینه‌هاش چیه یا روش‌های دیگه برای زندگی چیه. اونجا اون تصمیم رو گرفته و مهمه که بدونیم آقای پ خیلی سال پیش با خودش خداحافظی کرده، کشته خودش رو و نیازهاش رو کشته تا یک نقش بزرگ رو بتونه محقق کنه. اما کشاکش های درونی آقای پ خیلی خیلی پیچیده است، یعنی وجوه مختلفی داره که قهرمان رو رنج میده. یکیش اینه که حتی اگه برسه به رویاهاش، حتی اگه برسه به اون جایگاه بلند، احتمالاً احساس گناه از شکست پدرش و احساسی شبیه به خیانت به پدرش رو داره، برای اینکه او چیزی رو تونسته به دست بیاره که پدرش احتمالاً نتونسته. از اون احساسات پیچیده‌ایه که در واقع کمتر راجبش حرف زده شده ولی واقعیت بسیاری از قهرمان هاست. قهرمان چیز مهمی رو قربانی کرده، آقای پ خودش رو قربانی کرده و انقدر این قربانی بزرگه که احتمالاً میرسه به آرزوهاش، یعنی چیز مهمی رو از پا در آورده، خودش رو. اما تلخ اینه که وقتی میرسه به رویاهاش کم کم میفهمه که خودش اون پایین تو مرداب رنج داره دست و پا میزنه، در حالی که تصویرش که به جایگاه‌های بالای اجتماعی رسیده اون بالا داره میدرخشه. این در واقع کشاکش بین این مرداب رنج و اون تصویر در واقع بیرونی جذاب همیشه با قهرمان هست و هیچ کس غیر از خود آقای پ نمیدونه که او چه بهای سنگینی رو برای ساختن این تصویر پرداخته. او روحش رو فروخته. یکی دیگه از رنجهاش اینه که تنهایی به شکل متناقضی پاداش قهرمانه
قهرمان حتی خودش رو هم کنار خودش نداره، چه برسه به دیگران. آقای پ به جامعه تعلق داره و از همین نظر زندانی قضاوت دیگرانه و جامعه مشروط ترین عشق جهان رو به قهرمان میده. یعنی کاملا عشقش مشروطه به اینکه قهرمان شبیه انتظاری باشه که در واقع عموم مردم ازش دارن، تا جایی بهش این تایید رو میده که اون نقش رو زندگی کنه. در کنار همه این رنج ها آقای پی رنج دیگه هم داره که بهش میگن سندروم ایمپاستر یا شیاد. با وجود همه موفقیت‌هاش عمیقاً شک داره به شایستگیش. در واقع هر روز و هر لحظه مهمترین ترسش اینه که نکنه دیگران بفهمن چقدر تو خالیه و هر لحظه درگیر اینه که دیگران دستش رو کنن و بفهمن که کلاهبرداری بیش نیست. برای اینکه خودش میدونه که درونش چقدر خلا و ناامنی وجود داره و خودش میدونه که این حفره رو با هیچ موفقیتی نمیتونه پر کنه. قهرمان با کهن الگوی پدر تسخیر شده، همونجور که تو قسمت قبلی توضیح دادیم. یه رنج دیگهش اینه که کمالگراییش هیچ حد و مرزی نداره. در واقع اون کهن الگوی پدر انقدر چیز کاملی ازش میخواد که هرگز هیچ میزانی از رشد یا موفقیت کافی نیست، هیچ وقت کافی نیست. خیلی وقتا یه اتفاق دردناک مثل بیماری، مثل تصادف، مثل برشکستگی، مثل مهاجرت، مثل سوگ، مثل جدایی یا مثل یه تجربه نزدیک به مرگ میتونه قهرمان رو به خودش بیاره و بیدارش کنه. ولی چه بهترین که او قبل از اینکه این تراژدی ها رخ بده خودش با آگاهی به خودش و به نقشش نگاه کنه و به تصمیمی که در کودکی براش گرفته شده اون شرایط باعث شده که بگیره نگاه کنه. چالش مهم برای قهرمان اینه که برگرده به جایی و به لحظه‌ای که اون قرارداد ظالمانه و وحشیانه رو امضا کرده، برگرده به پسر بچه‌ای که قربانی کرده برای اینکه به یک قهرمان تبدیل شه. چالش مهم براش اینه که به خودش اجازه بده نیازهاش رو ببینه. گفتیم که هر کدوم از پسران گم شده یه ترس مهم کانونی اساسی دارن. ترس اساسی آقای پ ترس از نیازهاشه. آقای پ از نیازهاش میترسه چون نیازهاش او رو معمولی میکنه یا مانع رسیدن به هدفشه. این پس نکته بسیار مهمیه. یه نکته دیگه در مورد آقای پ اینه که او هویتش با نقابش یکی شده. اگر این همه میترسه، اگر این همه هویتش زندانی قضاوت دیگرانه، برای اینکه فکر میکنه که خودش و نقابش یک هویتن، در حالی که خبر خوبی و امید بخش اینه که نه، اینطور نیست. هنوز هویت آقای پ پشت نقاب زخیمش زنده است و داره نفس میکشه، به شرطی که او برگرده و به خودش و به اون نیازهاش در واقع توجه کنه، به شرطی که آروم آروم از ضخامت نقابش کم کنه، به شرطی که از پیچیدگی به سمت سادگی بره، به سادگی خودش رو در واقع دریابه و به خودش رسیدگی کنه. و یه نگرانی که شاید مانعه، حالا اینو بگم که ما خیلی وارد در واقع نمیخوام راه حل بشم، چون تو قسمت بعدی و قسمت‌های بعدی میریم سراغ عمق و اون راه حل ها، ولی اینا دونستنش خیلی کمک میکنه که شاید یه دغدغه، یه ترس بزرگ آقای پ اینه که نکنه قدرتام یا استعدادهامو از دست بدم، چون زخم آقای پ باعث شده بودی که بیشتر از بقیه کار کنه، بیشتر از بقیه به خودش فشار بیاره و به اینجا برسه. و این ترس میخوام بگم که واقعیت نداره، برای اینکه همه مسیری که آقای پ اومده تا اینجا، تجربه هایی که به دست آورده، دانشی که اندوخته، مدارهای عصبی که ذهنش ساخته، ارتباطاتی که به دست آورده، همه اینها هنوز پشتوانه او تو این مسیر هست. فقط میشه تخیل کرد، میشه این خیال خوشایند رو کمی روش مکث کرد که محرک زندگی آقای پ نه ترسش و نه خلأش، بلکه عشق باشه. و اینطور شاید آقای پ بتونه از استعدادهاش و از قدرتهاش اتفاقاً به بهترین شکل ممکن استفاده کنه. این قصه آقای پ بود. داریم در مورد پسران گم شده و 10 مدل حرف میزنیم. دومین پسر گم شده آقای سینه. آقای سین پسر خوبه. آقای سین از اون پسرایی که هیچ وقت صداشو بلند نمیکنه.
به این جمله خیلی خیلی خوب دقت کنید. پیش بینی پذیر نبودن پدرش، اینکه پدرش هر لحظه ممکن بوده منفجر بشه یا یه واکنش تکانشی زیاد تند نشون بده، پیش بینی پذیر نبودن پدر آقای سین به طرز غم انگیزی آقای سین رو همیشه پیش بینی پذیر کرده. یعنی او همیشه نایس، همیشه مراقبه که مهربون باشه، بقیه رو درک کنه. حتی وقتی ازش سوء استفاده میکنن یا علنا بهش آسیب میزنن، ترجیح میده کاری نکنه، واکنشی نشون نده و نایس باقی بمونه. ناراحت کردن بقیه برای آقای سین در رأس گناهان کبیره قرار داره. اگه آقای سین فکر کنه که مثلا قرار فردا با این نفر تو محیط کارش تو بیرون یه بحثی داشته باشه، احتمالاً تا میتونه این بحث رو عقب میندازه. حتی اگه چیز کوچیکی مثل یه جواب نه مثلا به یه سفر یا به یه دور همی باشه، انقدر به تعویق میندازه چون از مواجهه به این سادگی هم میترسه و این نگرانش میکنه. شب قبلش خوابش نمیبره و بعد مثلا کلی خلاصه خودش آماده میکنه. اگه رفتار تکانشی انجام بده اونجا، بعدش نمیتونه بخوابه، مثل خوره خودشو میخوره که چرا کسی رو ناراحت کرده یا داد و بیداد کرده و حتما برمیگرده سراغ طرف، حتی اگه اون طرف مقصر باشه یه جوری میخواد از دلش در بیاره و بعدش هم در حالی که احساس میکنه گناهی مرتکب شده، با فرو رفتن در افسردگی لذت زندگی رو از خودش میگیره و اینطور خودش رو مجازات میکنه. این سیکلیه که آقای سین هر روز انگار درگیرشه. آقای سین جهنم متحرک خودشه و مسئله فقط اون گناه کبیره، ناراحت کردن دیگران نیست. اگر آقای سین رو با دقت بیشتری نگاه کنیم، میفهمیم که لیست بلند بالایی از گناهانی داره که هرگز نباید حتی به ارتکابشون فکر کنه و یک ترس از مجازات دائما تو ذهنش داره میچرخه. آقای سین به قول فروغ فرخزاد تمام زندگیش سجاده گسترده در آستان وحشت دوزخ و ته هر چیزی دنبال جای پای معصیتی میگرده و فکر میکنه باغچه رو، یعنی جهان رو، کفر یک گیاه آلوده کرده. آقای سین یک گناهکار مادرزاده، چون اینطور بهش یاد دادن، چون اینطور تربیت شده. او از بچگی جوری بار اومده که تو تصویر کهن الگوی یک پدر آسمانی عصبانی سختگیر دنبال بهانه مجازات و تنبیه گم شده. یعنی این تصویر، این کهن الگو از پدره که تسخیرش کرده. از همون کودکی هر لحظه از زندگی آقای سین یه علامت سوال ناخودآگاه جلوش بوده که شاید این علامت سوال رو همیشه زندگی کرده که آیا پسر خوبیم؟ آیا پدر ازم راضیه؟ و منظور از پدر هم پدر زمینی و هم اون کهن الگوی پدره. از بچگی بهش یاد دادن که با این سوال، با این در واقع پرسش زندانبان خودش باشه و آقای سین زندانبان بسیار وظیفه شناسیه. اما این شمایل نایس و خوب که هر احساس بدی رو انگار تو خودش کتمان کرده و سرکوب کرده، نیمه تاریک بزرگی هم داره. آقای سین در نهانترین لایه‌های وجودش خشمی رو پنهان کرده که هر روز داره تیزتر، برنده‌تر، دردناکتر و سمی‌تر میشه. آقای سین به تعبیر کتاب یک پرخاشگر منفعله. درسته اکت بیرونیش اکت پرخاشی یا عصبانیت یا عصیان نیست، اما جور دیگری، مگر مثلا با طعنه‌هاش، با شوخیاش، مثلا با کنایه‌هاش این خشم رو در واقع داره ابراز میکنه و خشونتی گاهی در کلامش هست که جهانی رو میتونه بسوزونه. خشم آقای سین از پدر درونی شده‌ایه که یک عمر، تصور کنید یک پدر درونی شده که یک عمر داره با ترس و تحقیر گناهان نابخشودنیش رو بهش یادآوری میکنه. خشم آقای سین از انباشت عظیمی از احساساته که هرگز حق نداشته و حق نداره که بروز بده. و آقای سین چه انتخاب دیگه ای داشته؟ تو خونه ای که پدر و مادرش
به خودخواهانه ترین شکل ممکن همه احساسات بدشون رو روی بچه هاشون بالا می آوردن. میخوام بگم سهم آقای سین از احساسات بد، سهم آقای سین از بروز احساساتی که گاهی احساسات منفیان توسط پدر، مادر و بقیه خواهر برادراش از قبل پیشخور شده و عملا سهمی براش باقی نمونده. آقای سین نیمی از خودش رو کشته، بایگانی کرده، انبار کرده، اما انباشت این نیمه سرکوب شده به یک انبار بارود تبدیل شده که معلوم نیست کجا و کی منفجر بشه. دائما در حال عذرخواهی از بقیه است، دائما در حال عذرخواهی از همه است و معلوم نیست که برای چی. انگار نفس بودنش گناهه و این حسیه که از کودکی به آقای سین دادن. آقای سین، میخوام این جمله رو بخونم برای آقای سین عزیز، مال صادق هدایت، شاید یه سرنخی باشه تو این جمله. صادق هدایت می نویسه آدم‌هایی پیدا میشوند چنان عاری از احساسات که همه عمرشان را میگذارند که به کسی بدی نکنند. آدم‌هایی پیدا میشوند چنان عاری از احساسات که همه عمرشان را میگذارند که به کسی بدی نکنند. دوستان، کسی که فقط نیمی از احساساتش رو بروز میده بی احساسه و در واقع ترس بنیادی آقای سین ترس از گناهه، ترس از گناهه و ترس از اشتباهه که فلجش کرده. و نکته اینه که بدونیم راه خوب بودن انکار بدی ها نیست. انسانی که بتونه همه خودش رو، تمام خودش رو بشناسه، به رسمیت بشناسه، گام بزرگی رو برای خوب بودن برداشته. به این نکته، به داستان آقای سین دوباره برمیگردیم. سومین پسر گم شده آقای ر هست. آقای ر نوجوان ابدی. آقای ر پر از ایده های خوب حیرت انگیزیه. آدم خیلی خلاقیه اما همیشه فقط در سطح ایده باقی میمونه. آقای ر از اقدام کردن میترسه، از عمل کردن میترسه. هیچ وقت شرایط براش اونقدر ایدئال یا آماده نیست که تعهد عملیش رو شروع کنه. نظم و تعهد، انجام دادن بزرگترین مانع رشد آقای ر بوده و هست. خوابش نامنظمه، ذهنش نامنظمه، وجودش هزار تیکه و نامنظمه. همش نگران اینه که آزادیش کم شه، همش نگران اینه که بالهاش نکنه قیچی بشه، ولی با این بالها یه بار هم نپریده. انقدر که بالهاش انقدر لاغر و فرتوت شده که شبیه بال کبابی به نظر میرسه. آقای ر از روابط طولانی مدت که به تعهد نیاز داره هراس داره. از هر جور تعهدی میترسه و گریزانه. نکته اینه که این آزادی بدون مسئولیت، بدون انجام دادن، بدون اینکه به امکانی برای ساختن یه چیزی تبدیل بشه، به چه دردی میخوره؟ نکته اینه که فضای خالی، این فضای خالی آزادی و رهایی، اگه با چیزی پر نشه، با اندوه و یأس و خودتخریبی و افسردگی پر میشه. تلاش آقای ر هرچه طولانی تر کردن دوران نوجوانی تا ابده. زندگی دوگانه آقای ر این شکلیه که در واقعیت در باطلاق آرزوها و رویاهاش رنج میکشه، اما تو ذهنش نجات دهنده انسانیت و بشریت. آقای ر منتظر روز خوبیه که دنیا بالاخره بفهمه که او واقعا کی بوده. مثل تارزان تو جنگل تنهاییش از ایده‌ای به ایده دیگه میپره. هر بار آقای ر رو میبینین یه ایده خوب برای کسب و کار، برای کار هنریش یا برای چیزهای مختلف داره. مثل تارزان تو جنگل تنهاییش از ایده‌ای به ایده دیگه میپره، ولی امان از شب جنگل وجودش که صدای لعنتی واقعیت بلند میشه و درخت‌های ایده‌هاش هیولا میشن و ریشخندش میکنن. همه ایده‌های خوبی که ذهن خلاقش ساخته اتفاقاً بهش حمله میکنن. آقای ر اولا عاشق دور همی بچهای دبیرستانه. وقتی میره اونجا حس خوبی داره چون اون تداعی میکنه اون دوره خوشایند و به زعم خودش طلایی نوجوانی رو. اما هرچی که میگذره، هرچی که بیشتر در واقع بزرگتر و بزرگتر میشن، این دوره همیا براش دردناکتر میشه تا اینقدری که نمیره. چون تماشای دوستانش که هر کدومشون ثباتی دارن، نخی رو گرفتن و تا جایی پیش رفتن، دیگه برای آقای ر غیر قابل تحمل میشه.
آقای ر از بزرگ شدن خودش، دوستانش متنفره. او در یک زندگی معوق زندگی میکنه، به تعویق افتاده، تو برزخ نوجوانی اسیر شده. هانا آرنت تو یکی از کتاباش میخوندم یه تعبیری داره خیلی تو توصیف وضعیت آقای ر میتونه به ما کمک کنه. میگه بعض وقتا آدما بین دو تا وضعیت گیر میکنن، بین ناتیت یعنی هنوز، بین ناتیت که یعنی آینده است یعنی هنوز نه، و نات انیمور یعنی دیگه نه. آقای ر اینجا گیر کرده، دیگه کودک به کودکی نمیتونه برگرده، دیگه نه، اما هنوز بزرگسالیش هم شروع نشده. در واقع بین دو تا دنیا اینجا معلقه و فقط خودش میدونه که چه فشاری روی روانشه. کم کم آقای ر مادرش رو مقصر میدونه، اینکه زیادی بهش سرویس داده، اینکه زیادی لوسش کرده. و این جمله شاید این فکر واقعیت داره، احتمالش هست برای اینکه مادرش غیبت پدر رو پر کنه یا حتی به صورت ناخودآگاه آقای ر رو برای ابد برای خودش نگه داره، بیش از حد بهش سرویس داده باشه یا در واقع بیش از حد مادر خوبی بوده باشه. اما مسئله پیدا کردن مقصر نیست، مسئله اینه که آقای ر بدون امروز همه امکانات رو برای ورود به زندگی بزرگسالی داره و آقای ر باید برای کودکی که دیگه بر نمیگرده یک بار برای همیشه سوگواری کنه و یک بار برای همیشه با اون مرحله خداحافظی کنه تا بتونه از این برزخ بین ناتیت و نات انیمور خارج بشه و وارد دنیای بزرگسالی بشه. آقای ر شاید نگران این باشه که اگر کودکی رو از دست بده، نوجوانی رو از دست بده، شور زندگی یا خلاقیت یا این از بین بره. خبر خوب اینه که جنس دیگری از کودکی در انتظار آقای ر هست. اگر آقای ر وارد بزرگسالی شه شاید بتونه به رند برسه. مثلا شخصیت رند در شعر حافظ جنس بالغانه ای از کودکه. میدونید که اتفاقا همه قدرت‌های خلاقیت و سرزندگی و شور زندگی رو به بالغانه ترین شکل ممکن داره. انجیل با این جمله شروع میشه که در آغاز کلمه بود و این زندگی آقای ر تا این لحظه است. او پر از کلمه است، پر از حرفه، پر از ایده است. اما او به انجیل دیگری نیاز داره که با این جمله شروع شه که در آغاز عمل بود. در آغاز عمل بود. و چه خوبه که آقای ر این جمله رو یه جایی بذاره که جلوی چشمش باشه. آقای ر باید بدونه که به الهه خلاقیت از آدم‌های خلاق انتقام میگیره و این رو میدونه. وقتی بارداری از خدای خلاقیت اما انقدر طولش میدی که بچه‌هاش سخت میشن، اون وقت تاوانش رو با روانت میپردازی. ترس از عمل چیزیه که زندگی آقای ر رو معطل کرده و این نکته یا سرنخیه که او باید بهش فکر کنه. چهارمین پسر گم شده، من آب بخورم. چهارمین پسر گم شده آقای الف اغواگره. آقای الف اغواگر. آقای الف در زنان به دنبال مواردیه که از مادرش دریافت نکرده. او در هر زنی به دنبال مادر گم شدهش میگرده، مادری که هرگز نداشته. آقای الف مثل کوه نورده، میخواد زنان رو فتح کنه، فقط مدت کوتاهی روی قله باقی مونه و بعد برمیگرده. در واقع آقای ر هیچ رابطه عمیق آقای الف هیچ رابطه عمیق عاطفی یا هیچ گرمای صمیمیتی رو عامدانه تجربه نمیکنه. خودش رو عامدانه بی‌حس کرده. آقای الف از صمیمیت میترسه، یعنی ترس مرکزی آقای الف اغواگر از صمیمیته. اما چرا؟ دلیلش اینه که اولین ماجرای عشقی آقای الف با پدر و با مادر یک شکست تمام عیار دردناک بوده. میدونید الف از عشقی به عشق دیگه میره و به نظر میرسه عاشق فقط مراحل اولیه آشناییه، اما کمی که احساس میکنه داره به کسی علاقه‌مند میشه یا کسی بهش داره علاقه‌مند میشه یا اساساً صمیمیتی داره شکل میگیره، این براش یعنی تداعی درد، یعنی انتظار اون درد جدایی که توی کودکی تجربه کرده. الف زودتر ترک میکنه تا ترک نشه و این فقط ربطی به رابطش با زنان نداره. الف اگر به زندگیش نگاه کنه هیچ دوست
مرد نزدیک و صمیمی هم نداره. او ادای صمیمیت رو با آدم‌ها داره در میاره و خودش رو از چه چیز بزرگی، از چه چیز مهمی داره محروم میکنه. از بیرون به نظر زرنگ میرسه اما از درون باخته. کسی که در گرمترین روابط انسانی، در دوستی، در رفاقت، در عشق هر صمیمیتی رو از خودش دریغ میکنه چقدر باخته، میدونید؟ و این ترس چقدر فلجش کرده. انقدر آقای الف مواظبه که کسی از درهای قلبش رد نشه، سفت در رو گرفته تا هیچ صمیمیتی، هیچ رابطه عمیقی داخل نیاد. غافل شده از این که ترس و تنهایی تمام قلبش رو پشت سرش تسخیر کرده. انقدر دلشکستگی آغازین در کودکی برای آقای الف دردناک بوده که ناخودآگاه عهد کرده، قراردادی رو امضا کرده که هرگز دلبسته نشه. مسئله اینه که آقای الف درک کنه که تعهدی که در کودکی به عهده گرفته حاصل شرایط اون دوره بوده، حاصل پدر مادرش و اون اتفاق بوده و خبر خوب اینه که میشه همچنان دوستی و صمیمیت رو در جهان تجربه کرد. این سرنخ مهمیه برای آقای الف. پنجمین پسر گم شده آقای نون خودشیرینه. آقای نون خودشیرین. زیاد نمیگذره که کودک پسر متوجه میشه که با مادرش متفاوته، نه فقط به لحاظ جسمی و بدنی، بلکه میفهمه که شاکله حسی رفتاری متفاوتی داره. درک تفاوت میتونه ایجاد ترس بکنه. یعنی همه عمر ممکنه باعث بشه که آقای نون یا اون پسر بچه از زنان بترسه. این خیلی مهمه. اینجا ریشه اون ترس اساسی ترس از زنانه. آقای نون میفهمه که با زنان فرق داره، تماشاشون هم میکنه به عنوان یک کودک، وقتی که میخندن، وقتی که گریه میکنن، وقتی که خوشحالن، ناراحت، وقتی که دارن زندگی میکنن. و چون این تفاوت رو حس میکنه و نمیتونه و پلی برای او وجود نداره که بتونه این تفاوت رو بشناسه، همیشه یک هراسی رو تو نهانخانه وجودش داره. نقش پدر اینجا خیلی مهمه. این پدره که با همون شاکله حسی رفتاری آقای نون، همون شاکله مشابه و آشنا، نقش راهنمایی رو داره برای پسرش که اون رو با دنیای زنان و با قدرت‌های زنان آشنا کنه. منظورم این نیست که پدر یه تور آشنایی برگزار کنه، بلکه منظورم اینه که فرزند از رفتار پدرش، از اون میکرو اکشن های پدرش با مادرش متوجه میشه و این آشنایی و این شناخت براش رخ میده. پدری که خودش یه پسر بچه است، پدری که تفاوتش با همسرش و تشخیص قدرت‌های همسرش او رو انقدر هراسان کرده که فقط رو به زور و خشونت آورده که یک ثبات شکننده رو در خونه حفظ کنه، هرگز نمیتونه در مورد زنان به پسرش چیزی یاد بده. نمیتونه یک تعامل واقعی بسازه. پسرش هم تو همین چرخه و سیخ میفته تا وقتی که خودآگاه بشه، ترسش رو بشناسه. فقط پسر بچه‌ای که طی یه سفر درونی به مرد تبدیل شده از زنان نمیترسه و میتونه یک رابطه محکم، عمیق، درست، صمیمانه و محترمانه باهاشون بسازه. آقای نون هرگز پدری نداشته که راهنماش باشه تو این مسیر. آدمایی که این ترس رو دارن، پسر بچه‌هایی که این ترس رو دارن، مثل داستان طرحواره ها به 3 شکل ممکن این ترس رو ممکنه زندگی کنن: حمله، فرار و تسلیم. آقای نون تسلیم رو انتخاب کرده. او یه بله همیشگیه در مقابل زنان، حتی وقتی که سوالی پرسیده نشده. هواخواهی آقای نون از زنان به دلیل تصمیم آگاهانش نیست، به دلیل درک و به رسمیت شناختن قدرت‌های زنان نیست، به دلیل ترسشه. در واقع او در سطح طرفداری میکنه یا خودشیرینی میکنه، اما در عمق روانش هنوز از زنان میترسه. و مردی که از زنان بترسه به شکل اصیل و ارگانیک هرگز به زندگی مربوط نمیشه و متصل نمیشه. در واقع این جانبداری فقط راهیه، جانبداری سطحی که آگاهانه نیست، فقط راهیه برای اینکه با مسئله اصلی، با ترس اصلی، ترسی که غیبت پدر براش ایجاد کرده، مواجه نشه. نکته اینه که آقای نون بدونه که تو این فرایند داره خودش رو ضعیف میکنه.
او داره تظاهر به ضعیف بودن و به ضعیف بودن میکنه تا بی خطر به نظر بیاد و مردی که از ضعف در واقع اینطور این اپروچو داره هرگز نمیتونه اون عشق قدرتمند رو حس کنه و تنها راه اینه که به خودش دروغ نگه، با خودش صادق باشه، ترسش رو به رسمیت بشناسه و به دلایلش فکر کنه و این سرنخیه که ما باز دوباره بهش برخواهیم گشت. ششمین پسر گم شده آقای گاف خودشیفته است. گاف اول گم، رفتیم تو کلمه بعدی گم شده. اینا یه ذره کوتاه‌تر، خیلی نگران نشین. البته آقای گاف خودشیفته اتفاقا از اون طولانی هست ولی خب سعی میکنم ریتمشو یه ذره سریع‌تر کنم. آقای گاف خودشیفته، آقای گاف عاشق اینه که مرکز توجه ها باشه. تو ذهن آقای گاف همه چیز به ایشون ختم میشه. او در دنیای زندگی میکنه که توش مرکز کائناته. دلیلش هم اینه که پدر و مادرش هرگز اون رو به عنوان یه انسان مستقل و محترم به رسمیت نشناختن. افسانه نارسیس رو شنیدین که در مورد خودشیفتگی میگن یه پسری انقدر به تصویر خودش توی آب نگاه کرد که انقدر خیره شد به این تصویر که از اطرافش غافل شد و بعدم مرد. من فکر میکنم عمق این داستان، ولی نکته مهمی هست درش، عمق این داستان با این سوال آشکار میشه که چرا نارسیس باید انقدر به تصویرش خیره میشد. به نظر من جواب عشق نیست. عشق چیزیه که اتفاقا شما رو متصل میکنه به دیگری. عشق یعنی این که دیگری وجود داره. عشق اتفاقا این احساس در خود فرو رفتن نیست. من فکر میکنم چیزی که نارسیس رو خیره به تصویر خودش نگه داشت شک به خودشه، شک به اینه و این سواله که چرا پذیرفتنی نیستم. چی تو این آدم، چی تو این تصویر، چی تو این چشم ها، چی تو این نگاه غلطه که حتی پدر و مادرم من رو نمیپذیرن. نارسیس به یک خالی بزرگ داره نگاه میکنه، به یک تاریکی بی نهایت، به یک زخم، به یک حفره، به یک خلأ، به خلأ عشق اتفاقا داره نگاه میکنه. آقای گاف هم همینطوره. تصویر مرکز دنیا بودن جبران افراطیه برای طرد شدن از مدار عشق پدر و مادر. تصور مهم بودن جبران دردناکیه برای اون تجربه ناچیز و بی اهمیت بودن توی کودکی. برای همین قضاوت دیگران انقدر برای آقای گاف مهمه. او در آینه چشم‌های دیگران به دنبال پیدا کردن یک تصویر دوست داشتنی از خودشه. در واقع آقای گاف این خیلی نکته مهمیه. در واقع آقای گاف دیگران رو نمیبینه. تا وقتی آگاه نشه دیگران رو نمیبینه، خودش رو داره تو آینه دیگران میبینه مدام. این فرق میکنه با دیدن دیگری. تمام تلاش طاقت فرساش اینه که دوست داشتنی به نظر بیاد، که مهم به نظر بیاد، با هر هزینه‌ای، حتی به قیمت دروغ بودن هویتش. آقای گاف هر بار تصویر ناامید کننده از خودش در دیگری ببینه، اون زخم دردناک طرد شدنش توی کودکی تیر میکشه. یعنی برمیگرده اون درد رو دوباره تجربه میکنه. زخمی که تا مغز استخونش رو میسوزونه. هر دیگری یک آینه است. هر موقعیت یک آزمونه برای آقای گاف با 2 نتیجه احتمالی: دوست داشتنی بودن یا زنده شدن درد طرد کودکی. میدونید؟ برای همین تمام تلاشش اینه که نتیجه آزمون دوست داشتنی تر بودن باشه و دوباره و دوباره و دوباره داره این رو زندگی میکنه. برای گرفتن جواب دوست داشتنی بودن آقای گاف هر کاری حاضر بکنه: تملق، دروغ، پول پاشی، تحقیر خود، بی ارزش کردن خود، انطباق افراطی، همه فقط برای اینکه اون درد لعنتی سوزاننده زنده نشه و اونو دوباره تجربه نکنه. آقای گاف دیگه خودش هم نمیتونه کیه، از بس شکل موقعیت شده. آقای گاف مثل یک سیال شکل ظرف دیگری رو میگیره تا تو آینه چشمهاشون ببینه که هنوز لایق زنده بودن هست.
یعنی این مشروطه به قضاوت دیگری. و نکته اینه که بفهمه که انطباق افراطی با محیط اسمش انعطاف پذیری یا هوش هیجانی بالا نیست، نفرینیه که میتونه کیستی یا هویت آقای گاف رو ازش بگیره. تن دادن به قالب خواسته های دیگران، حتی یه غریبه، حتی یه رهگذر، حتی یه آدمی که دیگه شاید تو زندگی نبینید، شکل بیمارگونه‌ای از زخمیه، از ترسیه که آقای گاف رو تسخیر کرده. ترس مرکزی آقای گاف ترس از طرد شدنه، ترس از تنها گذاشته شدن و تنها بودنه. و راه نجات آقای گاف یک بار رفتن، حداقل یک بار رفتن به مرکز درد کودکیه، به مرکز اون اتفاقی که براش افتاده، برای اینکه این تکرار لعنتی، این چرخه نفرینی که توشه رو بتونه بشکنه، این که بره به عمق درد و به پسر بچه‌ای که کسی رو نداشته که دوستش داشته باشه بگه که من اینجام و واقعا اونجا باشه و در واقع اون پسر بچه رو از اعماق اون درد بیرون بکشه و از این جا به بعد زندگی، درست از این لحظه دیگه هرگز آقای گاف تنها نیست، برای اینکه خودش رو به دست آورده و خودش رو داره. این دل قرص، این خود رو داشتن فضاییه برای اینکه زندگی جدید آقای گاف آغاز بشه. هفتمین پسر گم شده آقای میم عصیانگر یا عصبانیه. آقای میم همیشه در آستانه یا در حال انفجاره، عصیانگره، خشمگینه، یه انرژی خام ویرانگر درون آقای میم وجود داره، دنبال داستان میگرده. میدونید چیزای دیگه هم، عصیانهای دیگه هم، عصیانهای کاذب دیگه هم، مثل مواد مخدر، مثل خلاف، مثل روابط ممنوع، مثل الکل، اینا هم براش خیلی جذابه. وقتی کنار آقای میم هستید بعد کامل فقط حواستون باشه که چیزی او رو به انفجار نرسونه. اگه راننده جلوش پیچیده شما باید شروع کنید بگید که نه ایرادی نداشت، قصدی نداشت، با تو نبود، یعنی دائما در حال اینه که این دیگه در حال انفجار منفجر نشه. جلو چشماش رو سیاهی میگیره، خودش هم نمیدونه چی گفته تو اون لحظه انفجار یا چی کار کرده، اما خیلی زودم پشیمون میشه. دلیلش اینه که درون آقای میم یه خشم عمیقی نسبت به پدر وجود داره. راجع به این باز تو یه قسمت کامل توضیح میدیم. این خشم رو باید شناخت تا رها شد. خشمی که از خودش هم پنهان میکنه یکی از ریشه های خشونت های کوچک و بزرگیه که تو زندگی روزمره دائم انجامش میده. مجموعه رفتارهای بزهکارانه یا ناشی از خشم و عصیان در واقع از اینجا میاد. اما واقعیت اینه که این عصیانای کاذب دیگه، برای اینکه آقای میم اون عصیان اصلی رو، اون خشم اصلی رو ازش فرار کرده و فرار میکنه و اون رو تا وقتی به رسمیت نشناسه در واقع آزاد نمیشه. با آروم باش و با مثلا تا 10 بشمار و اینا فقط بعضی از موقعیت ها رو میشه کنترل کرد. مسئله در عمقه و اونجا رو باید درک کرد. اما این خشم از کجا میاد؟ به چه ترسی وصل میشه؟ ترس آقای میم چیه؟ ترس مرکزی آقای میم ترس از ضعیف بودنه، ترس از ضعیف به نظر رسیدنه. ترس بزرگش اینه که در واقع تو موقعیت ها ببینیم مثلا اگه یه نفر جلوش میپیچه، چیزی که او رو منفجر میکنه این موقعیت نیست، اینی که او من رو ضعیف دیده که به خودش اجازه داده مثلا جلوی من بپیچه. اتفاقا آقای میم خیلی حامی ضعفاست، یعنی اون خشمش معمولا با آدمایی نیست که آدمای ضعیف ترین. وقتی اونا رو میبینه، وقتی مثلا مردی رو میبینه که مثلا ضعیف به حمایت نیاز داره، اتفاقا انگار خودش رو دیده، زیر چتر حمایتش او رو میگیره. اما آدمی که اندکی بوی قدرت بده یا قلدری بده یا رفتاری بکنه که آقای میم حس کنه داره ضعیف به نظر میرسه، این نقطه انفجارشه. در واقع اینجاست که اون خشم خودشو نشون میده. مهمه که آقای میم بدونه چیزی که بیش از همه ضعیفش کرده همین ترس همیشگی از ضعفه. همه پسران گم شده میبینید تو این قصه یه ترسی دارن که اتفاقا این که با اون ترس مواجه نمیشن باعث شده که اون ترس کل زندگیشونو تسخیر کنه. آقای میم هم همینطوره.
یعنی چیزی که میترسی سرت میاد. این یه واقعیت روانیه. یه نگاه واقع بینانه دردناک هم هست که شاید آقای میم رو بیدار کنه. اینکه به خودش نگاه کنه، اینکه به این درک عمیق برسه که چقدر اتفاقا شکننده است، با این روان در آستانه انفجار چقدر شکننده است و هر کسی میتونه در واقع میدونید رو نقطه ضعفش اثر بذاره و اینجوری او رو از خودش بگیره. نجات آقای میم سقوط داوطلبانه به قعر ترسشه. چرا انقدر از ضعیف بودن میترسه؟ چه تجربه‌ای در کودکی داشته؟ چه فضایی، چه خونه‌ای، چه پدری؟ باز به اون مربوط میشه و این نکته‌ای که میتونه او رو در واقع نجات بده. 8مین پسر گم شده آقای شین وامانده است. من آب بخورم. آقای شین وامانده. آقای شین درگیر درد بی‌معناییه. دردی که درگیرشه و همه وجودشو پر میکنه، یه دردیه که بدون هیچ توضیحی او رو آزار میده. آقای شین خیلی وصل نبوده به زندگی. بیشتر از اینکه زندگی کرده باشه درباره زندگی فکر کرده. زندگی کردن بلد نیست ولی میتونه 600 تا نقل قول از بزرگان در مورد زندگی از حفظ بگه. آقای شین فکر کرده و سالها به جای خالی پدر چشم دوخته. اون کهن الگو برای آقای شین مرده تو فرایند این فکر کردن، اما جای خالیش همچنان آزاردهنده است. پوچی دنیا رو دیده. این پوچی انقدر ترسناک بوده که روشو ازش برگردونده، اما حالا نه میتونه اون چیزی که دیده رو فراموش کنه و مثل آدمای دیگه مشغول زندگی بشه و نه جرأت داره دوباره روش رو به سمت اون پوچی برگردونه و ببینه تهش چیه. آقای شین تو این وضعیت بینابینی گیر افتاده. آقای شین بیقراره، در واقع تکیه‌گاهی در زندگی نداره. بیشتر از بقیه پسرها غیبت پدر آقای شین رو آزار داده، چون غیبت پدر معادل مرگ تمام معناهای زندگی بوده. ترس آقای شین ترس از پوچیه. ترس مرکزیش ترس از بی‌معنایی و پوچی زندگیه. شاید التیام بخش باشه برای آقای شین، اما دونستن این نکته که کهن الگوی فقط پدر آسمانی نیست که همه چیز رو توی زندگی میتونه معنادار کنه. معنای عمیق اما ساده تو دل همین زندگی هست که فقط وقتی درک میشه که تا انتهای پوچی بری و برگردی. اتفاقا پیش رفتن تا انتهای پوچی میتونه کمک کنه. اپیزودی هست توی رادیو را اسمش هیچ ملایمه، درباره سفر ذهنی سهراب سپهریه از پوچی، از هیچ مطلق به هیچ ملایم. این اپیزود خیلی به خود من کمک کرده. اگه فرصت کردین بشنوین. معنایی که میشه پیدا کرد شاید مثل پیرمرد فیلم آقای کیارستمی یه معنای ساده باشه که توی توت بشه پیدا کرد، اما این معنا وقتی فقط کشف میشه که تا انتهای در واقع تاریکی و پوچی پیش بریم. اونجاست که تازه زندگی خودش رو با آدم آشکار میکنه. آلبر کامو یه جمله‌ای داره برای آقای شین، شاید الهام بخش باشه. آلبر کامو میگه رسیدن به پوچی پایان راه نیست بلکه آغاز است. بزرگترین ترس آقای شین پس ترس از این بی‌معناییه، اما اگه تا انتهاش بره اتفاقا در واقع میتونه سمت و چشمانداز جدیدی رو از زندگی ببینه. باز آلبر کامو که عمرش رو صرف فهم پوچی کرده یه جمله‌ای داره، میگه در عمق زمستان دریافتم، زمستان همون وضعیت بی‌معنا سرد، در عمق زمستان دریافتم که در من تابستانی شکست ناپذیر وجود دارد. این شاید بتونه ترس آقای شین رو کم کنه. آقای شین باید مرگ پدر رو بپذیره تا تولد کهن الگوی جدیدی رو تجربه کنه. زندگی از هر کهن الگوی مهمتر، البته قوی‌تره. آقای شین هراسان از بی‌معنایی که ممکنه غرقش کنه، غافل از این که اون چه ازش میترسه مثل بقیه پسرهای گم شده به طرز دردناکی هر لحظه تو زندگیش حضور داره. آقای شین میفهمه که من چی میگم. خودش باید این
خودش باید کار این کهن الگوی نیم پوسیده نیم بندی که کل زندگیش رو فلج کرده طلسم کرده رو بسازه، سوگواری کنه، نترسه از این فضای خالی، اونجا بمونه تا ناگهان زندگی برش آشکار بشه و این لحظه رستگاری و لحظه تولد آقای شین میتونه باشه آنگونه که مثلا برای سهراب سپهری هم بود. نهمین پسر گم شده آقای دال بی‌حسه یا آقای دال که دال نمیدونم با تشدید میگم آقای دال کرخته. آقای دال از درد میترسه، مسئلهش اینه، از درد فیزیکی، روحی، روانی میترسه. تمام تلاشش اینه که به عنوان یه پسر بچه هیچ دردی رو تجربه نکنه. میدونم همه اینطوریم، کیه که درد رو دوست داشته باشه، ولی آقای دال در واقع در مورد این موضوع دیگه به افراط رسیده. آقای دال علاقه زیادی به هر نوع بی‌حس کننده، اعم از الکل، مواد مخدر، داروهای سنگین، انواع مختلف اینا داره. آقای دال استاد تغییر و تحولات فوری بدون درد و خونریزیه. یعنی هر بار آقای دال رو میبینین اتفاقا یه چیزی داره که انگار راه سعادت رو کشف کرده، از این مکتب به اون مکتب، از این استاد به اون استاد، و هر بار هم مطمئنه که دیگه گم شده‌شو پیدا کرده. اما مشکل آقای دال چیزایی نیست که پیدا میکنه، این که اینا اثری روش نداره از اینجا ناشی میشه. مشکل اینجاست که آقای دال این حقیقت بنیادی رو باید درک کنه که نابرد رنج گنج میسر نمی شود، که no pain no gain. در واقع این رو باید قبول کنه که هیچ تحولی بدون درد ممکن نیست، هیچ رشدی، هیچ دگردیسی، هیچ تنومندی بدون درد ممکن نیست. درد علامت رشده، دردی که به استقبالش میریم شجاعانه علامت اتفاقا دگردیسی و رشد، چه در جسم چه در روانه. آقای دال یه پسر بچه میمونه اگر حقیقت درد و رنج رو در جهان درک نکنه و آماده درک کشیدن نشه. آقای دال تو همه چیز میدونه که چه باید کرد، اما در واقع چی باعث میشه که دانشش در بازوهاش ساکن نشه؟ گریزان بودنش از درد. شاید این التیام بخش باشه برای آقای دال که آستانه تحمل درد انسان خیلی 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 بالاتر از چیزیه و بیشتر از چیزیه که او حس میکنه، و این بی‌حس کننده ها اتفاقا درد رو دارن بیشتر میکنن و انسان خیلی چیز قدرتمندیه. خیلی این رو باید بفهمه که تحمل انسان خیلی بیشتره و هیچ تحولی بدون درد ممکن نمیشه. دهمین پسر گم شده که آخرین پسر گم شده است چیه؟ به این تابلو پشتم هم اشاره کنم. این هم تخم مرغ رنگیه به مناسبت عید، هم یه نقابه که 9 تا رنگ 9 تا تیکه داره که این 9 تا پسر گم شده است که گفتیم. اما پسرهای گم شده 10 تا بودن و دهمیش خود اون نقاب است. دهمین پسر گم شده آقای هه با همون 2 تا چشم که تویی، در واقع ترکیبیه، کلاژیه که از این در واقع نقاب، از این پسران گم شده هر کدوم ما ممکنه داشته باشیم. سوال اینه که چند تا از اینا در شما بوده؟ میدونید چون ترکیب شدت و ضعف متفاوتی میسازه، به قول مهندسا برهم کنشش چیز جدیدی میسازه و این تعداد مختلفشه که در واقع میتونه نقاب اصلی ما رو به ما نشون بده. چند تا نکته بگم اینجا خیلی بحث مهمه. اول اینکه نگران نشید، برای اینکه اینا روتینایی بوده که ما پسران گم شده باش زندگی کردن، قرار نیست به کلی تغییر کنیم، قرار نیست کل نقابمون رو دیگه از بین ببریم. این فرایند تدریجیه، آرومه. قرار کم کم آزادتر بشیم، قرار کم کم اختیارمون رو پس بگیریم و قرار کم کم متصلتر بشیم. اما به چی؟ خیلی اینجا مهمه. ببینید یه بار لیست ترسا رو با هم مرور کنیم. همه رو گفتم که اصلا اینو بگم و میخوام با قلبتون این تیکه آخر رو بشنوید. لیست ترسا چی بود؟ یه بار بخونم. آقای پ قهرمان از نیازهاش میترسید. آقای سین پسر خوب از گناه میترسید. آقای ر نوجوان ابدی از عمل، از کنش، از اقدام میترسید. آقای الف اغواگر از صمیمیت میترسید. آقای نون خودشیرین از زنان میترسید.
آقای گاف خودشیفته از طرد شدن و از تنهایی میترسید. آقای میم عصیانگر از ضعف میترسید. آقای شین وامانده از بی‌معنایی و از پوچی میترسید. آقای دال بی‌حس از درد میترسید و آقای ه از ترکیبی از اینها میترسید. یه بار به سیاهه ترس‌های پسران گمشده نگاه کنید. نیاز، گناه، عمل، صمیمیت، زن، تنهایی، ضعف، بی‌معنایی و درد. و بذارید این سوال که میخوام بپرسم تو قلبتون بچرخه، زود بهش جواب ندین. اینا کنار همدیگه چی رو میسازه؟ این نقطه‌ای که من شمردم، اینا ستونای اصلی چیه؟ یه ذره که بهش فکر کنیم میبینیم زندگی. اینا عناصر زندگی هن. اینا اون روی احتمالاً ترسناک و ناخوشایند زندگی هن. و کسی که از اینا بترسه از زندگی میترسه. کسی که از اینا تو این ترس گیر کنه از زندگی میترسه. و کسی که از زندگی بترسه هرگز به دنیا نمیاد، حتی اگه 100 سال عمر کنه. و کسی که از زندگی بترسه بدون اینکه بدونه یا بخواد کارگزار مرگ میشه. این نکته خیلی خیلی مهمیه. جلسه بعدی این بحث رو دوباره با هم دیگه ادامه میدیم و پی میگیریم. خیلی خیلی ممنونم که ما رو دیدید و شنیدید.